سلام، روزتون بخیر. امروز با یه شبیه ساز جالب دیگه اومدم. این نرم افزار سولار اسمشه، نسخه وب داره، نسخه اندروید هم داره. میتونید باهاش برای روزایی که دق دلی دارید، میتونید خب اعصابتون خرابه، میتونید هر بلایی بخواید سر هر ستاره سیاره بیارید اینجا. من حالا یه وقتایی برای در واقع تفریح بین بحث اصلیمون که شبیه سازی با یونیورس سندباکسه، یه وقتایی با اینم کار میکنم. حالا به عنوان سرگرمی چیز جالبیه. شما اینجا یه زمین دارید یا حالا هر سیاره دیگه‌ای که دلتون بخواد با اشکال مختلف. مثلا میتونید اینا مکعبی داشته باشید، جورای دیگه داشته باشید، فانتزی داشته باشید و با یه سری سلاح که این سمت دارید، با این اسلحه های عجیب غریبی که این سمت هست، هر بلایی بخواید سرش بیارید. من حالا امروز میخوام یه زمینی درست بکنم که در واقع نصفش بکنم. اینجا حالا ببینیم چه اسلحه هایی در اختیارمونه. اینجا شهاب سنگ، جورای مختلف، سیاهچاله، رعد و برق، تا یه سری جونورای عجیب غریب اینجا هستن. من حالا امروز میام سراغ ابزار نصف کنندم. روزهای بعد با ابزارهای دیگهش کار میکنم، ببینم میتونم زمین رو نصفش کنم. خب اینجا خب این یه چیز جالبه دیگه هم که داره. اینور سمت چپ جمعیتی که دارن کشته میشن می نویسن. یعنی مثلا تا الان با همین حرکت من 170 میلیون نفر کشته شدن و 7 میلیارد نفر و 895 میلیون نفر هنوز زنده. خب ببینیم میتونیم اینجا یه زمین رو پاک بکنیم. یه ذره زمان میبره بکنم. یه دونه لیزر قوی تر داره اینجا بکنم. این آره این کامل سوراخ میکنه. ما با این پس یه سری سوراخ اینجا ایجاد کنیم. نرم افزارهای بامزه اینطوری شما میتونید پیدا کنید تو این بحث در واقع شبیه حالا چه با وی آر چه معمولی. نسخه وی آر هم اکثرا داره که حالا من با وی آر هم براتون ویدیو ضبط میکنم و بعد نیست. حالا در حین این بازی کردن یه سری چیزا هم آدم یاد میگیره، سری مفاهیمش هم میبینه. من اینجا اینا رو صاف بکنم. این لیزرمون بود. این ابزار قوی ترش چیز دیگه ای داره ما بهش بتونیم نوکگیری بکنیم. اینها شکه که هیچ انفجار ایجاد میکنه. خب نه، این یه ذره خراب کرد شکلمونو. من اینجا ابزار شفا هم داره، فکر میکنم همین باشه برای شفا. او نه، اینم سوراخ کرد. خب پس ما کجا بود؟ یه دونه اینا بود که برای ترمیم استفاده میشد، فکر میکنم همین باشه. غیر فعاله. ابزار ترمیم. آها، این فکر میکنم برای ترمیمش بود. ببینیم کار میکنه. آها آره، ببین این ابزار ترمیم داره. یعنی هر جا پشیمون شدید از کاری که کردید. این گوشه رو ببینید جمعیت کشته شده بودن، حالا داره افزایش پیدا میکنه. ما یه ترمیمی اینجا دادیم بهش که بتونیم شکل اونجور که دلمون میخواد در بیاریم. خب الان تا اینجا 6 میلیارد نفر زنده شدن دوباره با این ابزار ترمیم که یه ذره شکلمون تر و تمیز در بیاد. خب جمعیتی که کشته بودیم و زنده کردیم.
یه دونه دیگه هم اینجا من بزنم. از اول اینو برش بدم. این بالا شهاب سنگ داره. ماه میتونیم بزنیم برخورد بکنه. اینجا یه سری هیولا داره. این هیولا ها رو بزنیم میان سوراخ میکنه. الان مثلا یکیشو من امتحان بکنم بعد بریم سراغ اون شکلمون. الان این آره این یه کرمیه که میزنیم میره. آره اینها میره زمین رو سوراخ میکنه. آره از این ور وارد میشه. احتمالاً از این ور. او این ور سوختگی پشتش هست هنوز. تو این بازی هم شما این سیارات مختلف رو نابود میکنید، هی اسلحه قوی تر واسهتون باز میشه، لول براتون باز میشه. خب این همینجا یه سوراخی ایجاد کرد و رفت و اومد بیرون. خب ما میایم اینجا که سالم تره. اینجا هم همین در و داغونه. خب اب نداره، ما یه زمین جدید اینجا دستمون بازه. دوباره زمین نو گذاشتیم که شکلی که دوست داریم رو بسازیم. خب من با این میام اون سوراخ ها رو ایجاد میکنم دوباره. این تقریبا اونجوری شد. فقط این که این یه یخ هم اینجا داره، فکر کنم اینم ابزار شفا باشه، بتونه شفا بده. خب خط صاف میکنم زمان ببره. اینو باید این ضعیفتر اسلحه‌اش تا بیاد اینجا رو بتراشه. این داره عمل میکنه. اینو نابود کرد تقریبا. خب. اینم بازی نجومی ما دیگه. کسی اگر علاقه به نجوم داشت، بازیایی هم که میتونه بکنه در همین زمینه میتونه باشه. خب حالا تا یه حدی به خواستمون رسیدیم دیگه. یه 2.5 کره زمین ایجاد کردیم. جالبه که این بغل نوشته 4 میلیارد نفر کشته شدن و 3 میلیارد نفر هنوز زندن. یعنی این تو این دو طرف هنوز دارن زندگی میکنن. خب از این ور کجا رو؟ از این ور سمت شرق ایران از بین رفته. این سمتم حالا ما رندوم گذاشتیم دیگه، خیلی جای خاصی هم مد نظرمون نبود. خب حالا اینم سرگرمی امروزمون. یه شکل اینجوری درست کردیم. میتونید برید همین کار رو مثلا با سیارات دیگه‌مون بکنید. میتونید برید مثلا به جای این جوپیتر رو انتخاب بکنید و تو جوپیتر این تبلیغات هم داره. ببندمش. خب اینا رو تو جوپیتر امتحان کنید. هیولاهای جالبی داره. الان مثلا یه دونه این هست، این میاد ببینید چیکار میکنه با الان جوپیتر. میاد میکنه سطحشو. این مثلا هیولاشه، سطحو میکنه و اینجوری داغون میکنه. چیزای بامزه‌ای داره. مثلا یه روح داره اینجا. من مثلا روح میزنم، این روحه میاد شروع میکنه به سیاره آسیب زدن.
حالا باز تو ویدیوهای بعدی، حالا نمیخوام ویدیو طولانی بشه، تو ویدیوهای بعدی باز از این نرم افزار استفاده میکنیم به عنوان سرگرمی. ممنون که ویدیو رو دیدید، خسته نباشید. Girls with their nails done.